روزها فکر من این است و همه شب سخنم که چرا غافل از احوال دل خویشتنم. از کجا آمده ام؟ آمدنم بهر چی بود؟ به کجا می روم آخر؟ نه نمای وطنم. مانده ام سخت عجب کز چه سبب ساخت مرا، یا چه بوده است مراد وی از چه این ساختنم. جان که از عالم اولیست یقین می دانم، رخت خود باز برانم که همانجا فکنم. مرغ باغ ملکوتم، نیم از عالم خاک. دو سه روزه قفس ساختند از بدنم. ای خوش آن روز که پرواز کنم تا بر دوست، به هوای سر کویش پر و بال بزنم. کیست در گوش که او می شنود آوازم؟ یا کدام است سخن می نهد اندر دهنم؟ کیست در دیده که از دیده برون می نگرد؟ یا چه جان است نگویی که منش پیرهنم؟ تا به تحقیق مرا منزل و ره نمایی، یک دم آرام نگرم نفس دم نزنم. میل وصلم بچشان تا در زندان ابد، به سر عربده مستانه به هم در شکنم. من به خود ناآمدم اینجا که به خود باز روم، آن که آورد مرا باز برد بر وطنم. تو مپندار که من شعر به خود می گویم، تا که هوشیارم و بیدار یکی دم نزنم. شمس تبریز اگر روی به من بنمای، والله این قالب مردار به هم در شکنم.